سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزش نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو می‌خوایم در مورد نت اینستال صحبت کنیم. نت اینستال یه نرم افزاریه که خود میکروتیک نوشته و خیلی از مواقع میتونه شما رو نجات بده و یه روتری که فکر می‌کنین دیگه قابل استفاده نیست رو برای شما زنده کنه. ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. از نت اینستال میتونید استفاده کنین تا روتر او اس رو روی روترتون از طریق شبکه نصب کنین. یعنی نصب روتر او اس از طریق شبکه اتفاق میفته تو این حالت. این نرم افزار رو میتونین روی ویندوز و لینوکس رانش کنین و ازش استفاده کنین. گفتیم میتونه یه سری از مشکلات مربوط به روتر شما رو حل کنه. اگر شما نتونستین از طریق ریست فکتوری کردن روترتون مشکلش رو حل کنین و یا به روترتون دسترسی نداشته باشین به هر دلیلی، میتونین به عنوان آخرین راه حل نت اینستال استفاده کنین تا روتر او اس رو دوباره روی روترتون نصب کنین. این شبیه زمانی میمونه که شما فرض کنین کامپیوترتون روش ویندوز نصبه و مشکل پیدا کرده. سعی میکنین اون رو احیاش کنین، بهش وصل بشین، اما اگر نشد دیگه آخرین راه حل میشه این که دوباره روی اون سیستمتون ویندوز رو نصب کنین. اگر هم نتونین این کار رو انجام بدین، احتمال داره که مشکل سخت افزاری برای پی سی تون اتفاق افتاده باشه که مجبورین یه هاردی یا یه قطعه دیگه ای رو عوضش کنین. اینجا هم به همون صورت هست. این به عنوان آخرین راه حل هست که ممکنه کمک کنه شما بتونین دوباره سیستم عامل روتر او اس رو روی روترتون نصب کنین و بتونین ازش استفاده کنین. همینطور که شما وقتی ویندوز رو نصب کنین میاد روی هارد دیسکتون یه پارتیشنی رو فرمت میکنه، این هم به همین صورته. وقتی میخواین این کار رو انجام بدین میاد اون حافظه روی دیسکتون و اون دیسکی که روی روترتون وجود داره رو میاد فرمت میکنه و فایل ها رو دوباره روش کپی میکنه و سیستم عامل رو نصبش میکنه. برای اینکه بتونین ازش استفاده کنین نیاز دارین که یه ارتباط لایه‌دویی و مستقیم داشته باشین. یا کامپیوترتون باید با یک کابل مستقیم به روترتون وصل باشه و یا اینکه کامپیوتر و اون روتر هر دوتا به یه سویچ وصل شده باشن و توی یک ویلن باشن. توی اکثر مدل ها اتر 1 برای نت اینستال استفاده میشه، اما توی یه سری مدل ها مثل CCR ها و RB 1000 ها، سریای 1000 روتر بورد ها، آخرین پورت برای این کار استفاده میشه. مراحل استفاده از نت اینستال رو من قدم به قدم میگم، چون ممکنه اگه این مراحل رو پس و پیش انجام بدین و یا یه مرحله رو جا بندازین، نرم افزار به درستی کار نکنه و شما نتونین از نت اینستال استفاده کنین. قدم اول اینه که شما برین اون پکیج مناسب معماری روترتون رو دانلود کنین. بهتر است که پکیج مین رو هم دانلود کنین. ما فرض رو بر این گرفتیم که شما قبلش رفتین نت اینستال از سایت میکروتیک دانلود کردین. البته این کار رو توی آزمایش با هم دیگه انجام میدیم. بعد از اون باید پورت درست رو به روترتون وصل کنین، یعنی کابل رو به پورت درست روترتون وصل کنین. قبلا اشاره کردیم تو اکثر مدل ها اتر 1 هست، تو یک سری مدل ها آخرین پورت هست. شما میتونید داکیومنتش رو چک کنین تا ببینین از کدوم پورت باید استفاده بشه برای نت اینستال. بعد از اینکه این کارها رو کردین، نرم افزار نت اینستال رو ران میکنیم، مطمئن میشیم که فایروال جلوش نمیگیره. اگه لازم باشه فایروالمون رو آف میکنیم، روی دکمه بروز کلیک میکنیم و میریم اون پکیجی رو که دانلود کرده بودیم و انتخاب میکنیم. این پکیج الان توی شک اون پایین به من نشون داده شده. بعد از این کار میریم رو دکمه نت بوتینگ تو محیط نت اینستال کلیک میکنیم. یه پنجره برای ما باز میشه. ما اینجا میخوایم سیستم عامل رو از طریق شبکه روی روترمون نصب کنیم. به عنوان مثال شما وقتی که میخواین روی کامپیوترتون ویندوز نصب کنین، میایین سیستم عامل از طریق CD یا DVD و یا یه فلش نصب میکنین. اینجا ما میخوایم از طریق شبکه این کارو کنیم. برای این نیاز داریم که روتر ما و کامپیوتر ما که روش روتر او اس الان وجود داره از طریق شبکه با هم ارتباط داشته باشن. ما میایم یه آی پی رو که اینجا تایپ کردیم تو قسمت کلاینت آی پی ادرس در نظر میگیریم برای روترمون. مثلا ما گفتیم 192.168.10.2، این به صورت موقت اختصاص داده بشه به روتر من و میایم روی سیستم خودمون یه آی پی توی همین رنج ست میکنیم. مثلا میگیم 192.168.10.5 آی پی باشه که روی سیستمم قرار میگیره، تا اینها بتونن توی یه رنج باشن، با هم دیگه ارتباط برقرار کنن و کامپیوترتون بتونه سیستم عامل رو در اختیار روتر قرار بده. بعد از اون که این کارو کردیم، میایم دکمه ریست رو به مدت 15 ثانیه نگه می‌داریم. در مورد دکمه ریست و ریست کردن فیزیکال روترهای میکروتیک تو ویدیوی قبلی که لینکش در بالا میاد مفصل صحبت کردیم. میتونین اون ویدیو رو حتما تماشا کنین اگه تماشا نکردین. این دکمه رو نگهش می‌داریم، برق رو وصل می‌کنیم و تقریبا 15 ثانیه این دکمه رو نگه می‌داریم تا موقعی که روتر بورد ما تو اون قسمت روترز درایوز ظاهر بشه. بعد از اینکه روتر ما ظاهر شد، میایم روتر رو انتخاب می‌کنیم از بالا. از قسمت پایین پنجره هم میایم
اون روتر او اسمون رو انتخاب میکنیم، اون پکیجمون رو، و روی اینستال کلیک میکنیم تا این پکیج روی اون روتر نصب بشه. وقتی که داره نصب میشه به شما نشون میده که داره این روتر او اس رو ترانسفر میکنه پکیجش رو از طریق شبکه روی روترتون. در نهایت هم میاد مینویسه اینستالیشن فینیشد ساکسسفولی، روتر رو ریبوت میکنه و این روتر او اس نسخه جدید و یا هر نسخه که شما در نظر گرفته بودین روی روترتون نصب میشه. یه آزمایش داریم ما اینجا که از ما خواسته کارهایی که به صورت تئوری تو اسلاید قبلی گفته بودیم و اینجا به صورت عملی انجامش بدیم. قبلش ما باید یه بکاپ از روترمون تهیه کنیم و این بکاپ رو روی کامپیوترمون یا لپتاپمون داشته باشیم. بریم نت اینستال از سایت میکروتیک دانلود کنیم، آخرین ورژن استیبل روتر او اس رو هم از سایت میکروتیک دانلود کنیم. با استفاده از نت اینستال این روتر او اس رو روی روترمون نصب کنیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من وارد سایت میکروتیک میشم، میرم تو قسمت سافت‌ور. تو قسمت سافت‌ور میام اول میخوام نت اینستال رو دانلودش کنم. تو قسمت روتر او اس ورژن 6 کلیک میکنم. این قسمت پایین قسمت جنرال داره. من اگر بیام تو قسمت جنرال یکی از چیزهایی که داره گفته نت اینستال برای ویندوز، نت اینستال برای ویندوز نسخه 64 بیت. من میام این نسخه رو دانلودش میکنم. من قبلا اینو دانلودش کردم و روی دسکتاپ هم کپیش کردم. پس من نت اینستال رو دانلود کردم. احتیاج به نصب هم نداره این نرم افزار، فقط کافیه رانش کنیم. بعد از اون میام پکیج مناسب معماری روترم رو دانلود میکنم. معماری روتر من میب اس پی بود. میام توی مین پکیجش آخرین نسخه استیبلش که 649.6 باشه رو دانلود میکنم. من این رو هم دانلود کردم و روی دسکتاپ هم دارمش. پس من الان روی دسکتاپ هم نرم افزار نت اینستال رو دارم و نسخه 649.6 نسخه استیبل روتر او اس مین پکیج رو دارم. بعد از اینکه این دانلود انجام دادم میام نرم افزار نت اینستال رو ران میکنم. نرم افزار نت اینستال رو ران میکنم، میام تو قسمت روی دکمه بروز کلیک میکنم و دسکتاپ رو اینجا انتخاب میکنم. دسکتاپ رو که انتخاب کنم میاد پکیج هایی که تو اونجا وجود داره که همین پکیج روتر او اس 649.6 باشه رو برای من لیستش میکنه. پس من پکیجم رو دارم. مطمئن میشم که کامپیوتر من از طریق کابل شبکه متصل به پورت یک روترم هستش. تو روتر من که RB951 هست پورت یکش برای نت اینستال استفاده میشه. میام روی دکمه نت بوتینگ کلیک میکنم. توی پنجره نت بوتینگ تیک گزینه بوت سرور انیبل رو میزنم و توی قسمت کلاینت آی پی ادرس میام یه آی پی توی رنج آی پی ادرس سیستم خودم تایپ میکنم. این آی پی گفتیم قرار آی پی باشه که به روتر ما داده میشه تا ارتباط بین روتر و سیستم ما از این طریق برقرار باشه تا کامپیوتر ما بتونه سیستم عامل رو از طریق این آی پی ادرس به روتر منتقل کنه. آی پی روی سیستم من 192.168.2.2 بودش. اینجا میام آی پی 192.168.2.10 رو برای روترم در نظر میگیرم. بعد از اینکه این کارو کردم دکمه ریست رو نگه میدارم و بعد کابل برق رو وصل میکنم به روترم. برای مدت 15 ثانیه بعد این دکمه رو نگه دارم تا وارد مود نت اینستال بشه روترم. فقط باید دقت کنیم که تو اینجا دکمه دستمون رها نشه، دکمه ریست اگه خودکاری روش گذاشتیم وگرنه مجبور میشیم مراحل رو از نو انجام بدیم. اگه نگاه کنیم اون قسمت بالا روتر من ظاهر شد. من میتونم روترم رو اینجا ببینم. RB951 لیست شده اینجا. من این روتر رو انتخابش میکنم. پایینم دقت میکنم که تیک این گزینه خورده باشه و میگم که اینستالش کنه اینو روی روترم. شروع میکنه فرمت کردن اون و بعد از اون ترانسفر کردن این پکیج روی روترم. تایم زیادی نمیبره چون این پکیج خیلی پکیج کوچیکی هستش. بعد از اینکه پکیج رو منتقل کرد خودش یه بوق میزنه الان و مینویسه اینستالیشن فینیش ساکسسفولی. روتر من هم ریبوت میشه به صورت اتومات. با این کار الان کل کانفیگ روتر من هم از بین رفت. اما من یه گزینه اینجا داشتم کیپ اولد کانفیگوریشن. اگر تیک این گزینه رو زده بودم کانفیگ منو حفظ میکردش. نرم افزار وین باکس رو باز میکنم میبینم اینجا که روترم با کانفیگ دیفالت اومده بالا. IP 000 هستش. من از طریق مک سعی میکنم بهش وصل بشم.
یوزرش ادمین هست، پسوردش هم خالی. بهش وصل میشم، میگه پسورد ست کنید. فعلا پسوردی براش در نظر نمیگیریم. میایم بکاپی که از روترمون گرفته بودیم و روی روتر کپی میکنیم. اون بکاپ رو انتخاب میکنیم و میگیم ری استورش کن. یه پسوردی که برای بکاپ در نظر گرفته بودیم رو تایپ میکنیم و میگیم بکاپمون رو ری استور کنه. روترمون مجدد ریبوت میشه، یه دقیقه زمان میبره که دوباره بیاد بالا. من ویدیو رو پاز میکنم، مجدد میرسم خدمتتون. روتر من بالا اومد، من کابل رو رفتم به جای اتر 1 به اتر 2 روترم وصل کردم. بکاپ من برگشته. اگه برم نگاه کنم تو قسمت به عنوان مثال آی پی سرویسز، تمام کانفیگ هایی که انجام داده بودم و مجدد دارم. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.